الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله و صحبه اجمعین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. امروز هم با موضوع دیگری در خدمت شما هستم و از خطاهای رایجی که در بین مردم وجود دارد، خطای معروفی است که ما خیلی وقتا در الفاظمون به زمان و روزگار بد میگیم، اونا رو شتم میکنیم، سبشون میکنیم، لعنت میکنیم به روزگار، لعنت میکنیم به زمانه، لعنت میکنیم به در و دیوار. خیلی وقتا هست همه چی رو لعنت میکنیم و بعضی از این اولا همه اینها غلط هست و بعضی از اینها روایت و نصوص درش اومده و خیلی وقتا هست که طرف تو دریا کار دریا طوفانی میگه دریای لامصب، دریای نمیتونم هر چی. اگر باد تندی میاد شروع میکنه بد و بیرا گفتن به باد، اگر از زمانه و روزگار میناله و سبب میکنه به بد و بیرا، لعنت میکنه به روزگار بد، لعنت میکنه به شب و روز بد، لعنت میکنه به همه چیزهایی که وجود داره. یکی از مواردی که در حدیث اومده و پیامبر اکرم علیه السلام اون رو منع کرده این هست لعن و نفرین کردن و سب و شتم کردن روزگار هست. ظاهرا در اون روزگار هم بودند کسانی که روزگار رو لعنت میکنن، ای روزگار نمیدونم پست، ای روزگار فلان، ای روزگار فلان، ای لعنت بر این روزگار، لعنت بر این روزی که آفتابش طلوع کرد و الفاظ از این باب. همه اینها جزو الفاظ خطا و خطاهای رایجی است که مرتبط به عقیده و باور انسان مؤمن هست و نباید این کار رو بکنید و جزو ممنوعات هست که حدیثی از رسول الله علیه السلام فرمود قال الله عز وجل یؤذینی ابن آدم یسب الدهر و انا الدهر بید الامر اقلب اللیل و النهار. میفرماید که خداوند در حدیث قدسی فرمود که بنی آدم منو اذیت میکنند، یعنی خداوند از این الفاظی که ما میگیم ناخشنود هست و ناخشنود میشود که چه کار از چه لفظ بنی آدم یسب الدهر، داره روزگار رو سب میکنه. سب یعنی فوش دادن به روزگار، به روزگار فوش میده. و انا میگه منم روزگار رو من دارم درست میکنم، شب و روز رو من دارم میارم. چه ربطی بین این دوتا موضوع خیلی مهمه. ما داریم عیب در ما هست نه در شب و روز هست. العیب فینا، عیبی که وجود داره از رفتار من و شما هست که هست، نه در از روزگار و شب هست، نه از زمانه هست. زمانه ای که وجود داره اون زمانه، این زمانه همون زمانه ای که زمان پیامبر، قبل از پیامبر، پیامبران دیگه همه بودند، برمیگرده به آدمیان. اگه آدمای خوبی باشند حتما روزگار خوبی میشه، اگه آدمای بدی باشند روزگار بدی میشه. پس خود روزگار ظرف زمانی ای که خداوند درست کرده است که فرمود بید الامر، همه امور به دست منه، اقلب اللیل و النهار، من شب و روز رو میارم، شب و روز رو من میارم. شماها چرا به شب و روز نسبت میدید؟ دو تا کار بد وجود داره اینجا. یکی داریم به چیزی لعنت و نفرین میفرستیم، چیزی رو بد میگیم که مستحقش نیست. شب و روز چه تأثیری بر رفتار ما داره؟ ماییم که بد میکنیم روزگار رو هم آلوده میکنیم. ماییم که با بدرفتاری خودمون به دیگران، به شب، به روز، به فضا، به دشت، به هوا، به همه چی آزار و آسیب میرسونیم. سپس برمیگردیم و روزگار رو هم نفرین میکنیم و لعنت میکنیم و فحش و فحاشی میدیم. مگر ماها نیستیم که محیط زیست رو آلوده میکنیم؟ مگه ماها نیستیم که به همسایه ظلم میکنیم؟ مگه ماها نیستیم که دیگران رو از خود میرانیم؟ مگه ماها نیستیم که مال دیگران رو میبریم، آبروشون رو میبریم؟ همه کارهای بد از دست ماست. سپس برمیگردیم به روزگار. بیوفایی که صورت میگیره در بین آدمیان کار و روزگار نیست، کار من و شما هست که روزگار رو این روزگار رو به این وصف رسوندیم. بیوفایی ما هست دیگه، چرا به روزگار بیوفا بگیم؟ و به خاطر همین داریم به چیزی نسبت میدیم اینها رو که نباید نسبت بدیم. اولا رفتار بدی رو که اتفاق میفته در روزگار ما، به جای این که
این روزگار بد رو به قول شما اصلاح کنیم، خودمون اصلاح کنیم که روزگارمون هم اصلاح میشه، میایم همه خطاها و عیبها و مشکلات خودمون رو میندازیم گردن روزگار، همه ضعف‌ها و ناتوانی‌ها و شکست‌هامون رو میندازیم گردن روزگار. این یه بخش قضیه است که ربطی نداره. دوماً خداوند فرمود بید الامر، همه امور به دست منه. به جای اینکه حل اونها رو از خداوند بخوایم، میریم فحاشی میکنیم به روزگار. پس فرمود که به روزگار بد نگید. امام ابن حجر و خطابی میگه من این که خداوند میفرماید انا الدهر، یعنی انا صاحب الدهر، میگه من صاحب این روزگارم، روزگار به دست منه. مدبر الامور التي ينسبونها الى الدهر، من مدبر همه امور کائناتم که شما نسبت میدید به روزگار و به زمانه. پس در اینجا نوعی بی حرمتی به مقام پروردگار هست که داریم کاری که خداوند هست مدبر کائنات نسبت میدیم به چیزهای دیگری که نباید نسبت بدیم. و فاعل حقیقی همه این امور برمیگرده به خداوند، نه به انسانهای دیگری. در واقع زمانه یک ظرف وقتی هست، مثل یک ظرفی که شما وسایلتون رو توش گذاشتید، زمان هم همینطوره، ربطی نداره. اگه اون وسایل بدن ربطی نداره به این ظرف، اگه اون مشکل جا نمیشه ربطی نداره، اگر بعد خراب میشه بعد برمیگرده به امور دیگری. ابن قیم میگه صاب الدهر دائر بین امرین لابد له من احدهما، کسی که داره به روزگار نفرین میگه به روزگار، بد میگه، لعنت میکنه روزگار رو، به خاطر دو چیزی، یا اینکه اما سبه لله او الشرک به، یا به خاطر بد گفتن به خداوند است، منظورش اینه که خداوند این روزگار رو بد خلق کرده و شرک میورزه به خداوند. فانه اذا اعتقد ان الدهر فاعل مع الله فهو مشرک، اگه فکر کنه که بله این روزگار بد هم خود به خودی اراده‌ای داره غیر از خداوند، همونطوری که خداوند مدیر و مدبر هست روزگارم در ما تأثیر داره، مدیر و مدبر از این شرکه. اگه اعتقاد داره که خداوند خودش تنها فاعل حقیقی هست، این که اتفاق میفتد، شب و روزی که میاد، روزگاری که میاد، همه تغییر و تحولی که در هستی هست به خواست خداوند است، اون وقت است که به خداوند بد گفته است. به خاطر همین نباید روزگار رو بد بگیم. البته نباید تنها روزگار رو، نباید چیزهای دیگری رو هم که نسبت نداره. در حدیث دیگری میفرماید که بحث باد هست. بعضیا وقتی بادی میاد باد رو لعنت میگفتند، مثلا میگه این باد لعنتی هم تموم نشد، این شب لعنتی هم طولانی تموم نشد، این روز طولانی لعنتی، این آفتاب لعنتی، این ماه، همه به همه چی لعنت میکنه و خداوند از این کار بنی آدم بدش میاد. پیامبر همین رو منع کرده است. پیامبر فرمود لا تسبوا الريح فاذا رايتم ما تكرهون فقولوا اللهم انا نسالك من خير هذه الريح وما فيها وخير ما امرت به ونعوذ بك من شر من هذه الريح وشر ما فيها وشر ما امرت به. خیلی واضح ادب اسلامی این هست، میگه اگه باد تندی رو دیدید اون رو لعنت نکنید، اون رو نفرین نکنید، بد نگید، فوش ندید. ببینید به جای این بگید که اگه دلیل از این بادی که میاد چیز بدی دیدید، باد تند بود اذیت شدید، مشکلی براتون ایجاد کرد، وقتی باد میاد بگید خدایا از تو میخواهیم که خیر این باد رو نصیبمون کنی و از شر این باد اگر خیری دارد و اگر شری دارد از شر اون به تو پناه میبریم. و این یا اگه باد مأموری هست خداوند اون رو به عنوان عذابی فرستاده است، به خدا پناه ببر از اون چیزی که رسالت این باد هست. اگر خداوند مأمور کرده این باد رو که خیر رو بیاره، از خدا خیرش رو بخواه، نه اینکه اون رو سب کنی. بزرگان ما این گونه نبودند. و ابن عثیمین میگه که انما نهى عن سبها لان سب المخلوق سب لخالقه. اگه شما یک مخلوقی رو بد گفتی، در واقع خالقش رو بد گفتی، بدون اینکه هیچ معنی داشته باشه.
شما ببینید یک گاو رو، گوسفند رو، سگ رو، گربه رو لعنت کنید، چرا لعنتش میکنید؟ و پیامبر ممنوع کرد. یک زنی داشت یک شتری رو لعنت میکرد، پیامبر گفت که این شتر رو آزاد کنید، دیگه حق نداری از استفاده کنی. چرا لعنتش کردی؟ چرا نفرینش میکنی؟ و این گونه است که پیامبر اکرم علیه السلام همه راههای تعامل درست رو به ما یاد داده است. خیلی از ما هستن که چیزهای متفاوت دیگری رو هم بد و بیرا میگن، به درشون، به دیوار، به نمیدونم، به هر چی، به ماشینی که داره سوار میشه، به وسایلی که در اختیارش هست، همه اینها. ولی مخصوصا در مورد باد و در مورد روزگار حدیث اومده ممنوع شده و نباید انسان این کارو بکنه. و حتی در مورد بقیه اشیاء دیگه هم حدیث اومده که انسان نباید لعنت کنه. اگه اون مستحق لعنت نبود به خود انسان برمیگرده، اون لعن و نفرینی که انسان میکنه. لذا ممنوع هست نفرین کردن عمدتاً و سب و شتم کردن و فحاشی کردن و بد و بیرا گفتن به روزگار. از الفاظی که خیلی منتشره. خیلی ها رو میبینی که وقتی که در شعرشون، در آوازشون در مورد فلک میگن، بد و بیرا به فلک میگن. فلک کی هست؟ میگه ای فلک تو اومدی مثلا این کارو کردی و این بلاها رو سر من آوردی، یا ای روزگار بد چرا این بلا رو مگه روزگار از خودش اراده ای داره؟ مگه روزگار میتونه چیزی رو بر شما تحمیل کنه؟ یا نتیجه اعمال بد خودتون هست و یا ابتلا و آزمایش خداونده. در هر حال از طرف خداوند هست، نه از طرف موجوداتی که هیچ اراده و هیچ دخلی در این موضوع ندارن. وقتی کسی که داره به روزگار نسبت میده، فلک رو نسبت میده، این درست نیست. همه اینا کارگزاران خداوند هستند. ابر و باد و فلک و در کارن تا تونانی به کفاوری و به غفلت نخوری. که ابر و باد و مه و فلک همه اینها در کارن. افلاک و ستاره‌های آسمانی همه در کارن، داری کاری رو انجام میدن که تو صاحب روز خروزی بشی و شاکر خداوند بشی و شکر کنی این نعمت رو، نه اینکه لعن و نفرین کنی و بد و بیرا بگی. به خاطر همین دلیل هست که لازم و ضروری هست که ما بدونیم نباید روزگار رو بد بگید، نباید باد رو بد بگید، نباید ابر رو بد بگید، نباید شما دارید بارون میاد، بارون رحمت هست. حتی اگر هم عذاب باشد ما از خداوند بخوایم که عذابش رو از ما دور کنه، نه اینکه اون رو بد بگیم یا لفظ بدی رو به کار ببریم، بلکه اینها همه مرتبط به خواست الهی هست و اینها نه دشمنی با تو دارن نه دوستی هم با تو دارن. اینا مکلفن. ابر و باد و مه و خورشید و آفتاب و ستارگان و باران و هر چی رو که تو میبینی، باد و همه اینها مأمورهایی هستن که دارن تکالیف رو انجام میدن. از خطاهای رایج هست که بخوایم چیزی رو بد بگیم و به زمانه بد بگیم یا به هر کدوم از این مخلوقات خداوند که خداوند اونها را خلق کرده و مسخر ما کرده به اونها بد بگیم. همه اینها جزو الفاظ ناشایستی است، نباید اون رو به کار ببرید. و خطاهای رایجی که وجود داره در تعامل با مخلوقات خداوند، و خداوند فرمود اگه مخلوقی رو این گونه لعنت کردی، در واقع یا بد گفتی یا سب کردی، خداوند به خودش نسبت میده، چون خالق اون موجود هست و به امر خداوند اومده و به اراده خداوند هست که این کار صورت میگیره. ما وظیفمون چی هست؟ وظیفمون این هست که اگر مبتلا شدیم به چنین سختی هایی، یا صبور باشیم یا راه حلی برای نجات از اون پیدا کنیم. همونطوری که این سختی اومده، راحتی را هم خداوند آفریده. هر دوی اینها را خداوند آفریده و در مسیر ما قرار داده. ما هم باید این گونه باشون تعامل کنیم، نه اینکه بدی کنیم. خیلی وقتا یه اتفاقی رو که میفته مردم فکر میکنن این اتفاق تأثیرگذار بوده، این اتفاق باعث شده که زندگی اون متحول شد. میگه اگر اون حادثه لعنتی نبود، اگر اون مسئله لعنتی نبود، اینا همه بدن، ولی مخصوصا حوادث طبیعی و اموری که به امر و اراده خداوند صورت میگیره، ما بشر هیچ دخالتی درش نداریم. باد رو ما دخالتی نداریم، ابر رو ما دخالتی نداریم، باران رو ما دخالتی نداریم و همچنین باد رو دخالتی نداریم. روزگار به دست ما نیست. اینها رو به هیچ وجهی نباید
فوش بدید، نباید بد بگید. بله بقیه موجودات دیگر رو هم نباید لعنت کنید، ولی اونی که به شما میرسه از دو طرف است. یک بخشش مستقیما از طرف حوادثی است که هیچ دخلی در اون نداریم و مرتبط به ما نیست، یه بخش دیگه مرتبط به حوادثی است که مرتبط به ما هست و از کسب ید ما هست. خدا فرمود فبما کسبت ایدیکم ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم. هر مصیبتی به شما برسه به خاطر کسب دست شماست. اون مسائلی است که رفتار خودمون ایجاد کرده. اما بقیه حوادث طبیعی که وجود داره و خداوند اونها رو خلق کرده و به اراده خداوند صورت گرفته، گرچه همه چی به مشیت خداست، ولی اونها محضاً دخالت ما بشر نیست. به خاطر همین بد گفتن به این مسائل در حالی که اونها هیچ اراده از خودشون ندارن، بد گفتن به خداونده و پیامبر اکرم علیه السلام این موضوع رو منع کرده و نهی کرده که این کار رو نکنید. لذا دوری کردن از این قضایا بسیار بسیار مهم هست و ضروری هست که باید حتما از اونها دوری کنیم. در این روزگار ما خیلی چیزهای دیگری هست که انسان لازم هست از اونها دوری کند و مواظب این قضایا باشد که بخشی از اونها نشانه از سوء ظن به خداوند هست، بخشی هم نشانه ضعف اعتقاد به قدرت، مشیت و خواست و اراده و مدیریت و تدبیر الهی هست که هر کدوم از اینها بد است. پیامبر منع کرد که ما سوء ظن به خداوند داشته باشیم و همچنین منع کرد که نسبت به اراده و امر خداوند هم تصور غلطی داشته باشیم از اینکه کار خداوند بیهوده است، کار خداوند بدون تدبیر بوده است. معاذ الله. همه اینها جزو چیزهایی است که انسان مؤمن باید از اون دوری کند. همیشه خداوند رو تعظیم کنید در الفاظتون، در اعمالتون، در تصوراتتون. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.